با ترانه با گوهرهای فراوان میخورد پروانه خانه. یادم آرد روز باران، گردش یک روز دیری، خوب و شیری توی جنگل‌های گیلان. کودکی 10 ساله بودم، شاد و خرم، نرم و نازک، چست و چابک، با 2 پای کودکانه می‌دویدم همچو آهو، می‌پریدم از سر جو، دور می‌گشتم ز خانه، می‌شنیدم از پرنده، از لب باد وزنده، داستان‌های نهانی، رازهای زندگانی. برق چون شمشیر بران پاره می‌کرد ابرها را، تندر دیوانه قران موش می‌زد ابرها را. جنگل از باد گریزان چرخ می‌زد چو دریا، دانه‌های گرد باران پهن می‌گشتند هر جا. سبزه در زیر درختان رفته رفته گشت دریا. روی این دریای جوشان در جنگل وارونه پیدا، بس گوارا بود باران، به چه زیبا بود باران. میشنیدم اندر این گوهر فشانی، رازهای جاودانی، پندهای آسمانی. بشنو از من کودک من، پیش چشم مرد فردا، زندگانی خواه تیره خواه روشن، هست زیبا هست زیبا هست زیبا.